سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم با همدیگه پاسخگوی 3 سوال زیر باشیم. تأثیر کپسول خوراکی گیاه اسپند بر تکرر ادرار یا بیماری شبانه در بیماران مبتلا به هیپوپلازی خشکیم پروستات چیست؟ تأثیر مصرف عصاره نارنج بر پروستات کدامند؟ و خواص گیاه بابونه برای پروستات چیست؟ لطفاً تا انتهای ویدیو با ما باشید. تکرر عفونت شبانه به عنوان شایع‌ترین علامت در مردان با هایپرپلازی خشکیم پروستات مطرحه. این مطالعه با هدف تعیین تأثیر دانه اسپند در مقایسه با تامسولوسین بر تخفیف این علائم در بیماران مبتلا به هایپرپلازی خشکیم پروستات اجرا شد. در این مطالعه کارآزمایی بالینی بر روی 90 نفر مرد با تشخیص بزرگی خشکیم پروستات همراه با علائم دستگاه ادراری تحتانی بر اساس معیارهای پرسشنامه بین‌المللی بیماری‌های پروستات به 3 گروه تقسیم شدند. گروه اول خوراکی دانه اسپند دریافت کردند. گروه دوم داروی تامسولوسین به همراه مصرف خوراکی دانه اسپند و گروه سوم فقط داروی تامسولین رو دریافت کردند. طول درمان حدود 4 هفته بود. در پایان داده ها با استفاده از آزمون‌های توصیفی تحلیل شدند و محققان دست یافتند که میانگین بیماری‌های پروستات گروه دوم 12% و گروه اول 14% و گروه سوم 16% اختلاف معناداری با هم داشتند. همینطور بعد از بررسی بیماران گروه دوم کمترین میانگین شاخصهای بیماری پروستات را نشان دادند، اما این تفاوت فقط بیماری تکرر شبانه و قطع و وصل ادرار بیماران می باشد. نتیجه این آزمایش این بود که استفاده از کپسول خوراکی اسپند در تخفیف علائم تکرر شبانه در بیماران مبتلا به بزرگی خشکیم پروستات میتونه تأثیر مفیدی داشته باشه. همینطور در سالهای اخیر استفاده از داروهای گیاهی و فرآورده‌های طبیعی به دلیل عوارض جانبی کمتر در حال افزایشه. از سوی دیگر تأثیر داروهای مختلف گیاهی بر بزرگی خشکیم پروستات و عوارض مرتبط با آن در مطالعات مختلف گزارش شده. گیاه اسپند از دیرباز در طب سنتی ایران مورد توجه بوده. یک گیاه وحشی و چند ساله است که در مناطق نیمه خشک استپی و خاک‌های شنی در منطقه مدیترانه شرقی رشد می‌کنه. دانه‌های این گیاه سرشار از کربوهیدرات‌ها، لیپیدها، پروتئین‌ها، مواد معدنی، آلکالوئیدها و اسیدهای آمینه است. ترکیبات فعال این گیاه عمدتاً شامل آلکالوئیدهای بتا کربولین و کونازولین است که به طور خاص در دانه‌ها و ریشه‌های آن انباشته شده. خواص این گیاه شامل اثرات مثبت بر بیماری‌های دیگر نیز می‌باشه، مانند عوارض گوارشی، استخوان، دیابت، اختلالات سیستم ایمنی، فعالیت ضد میکروبی و ضد التهابی. البته باید توجه داشت که مصرف بیش از حد این گیاه و تجویز غیرقانونی آن نیز میتونه عوارض و مسمومیت‌های مختلفی رو در مصرف کنندگان ایجاد کنه. اگرچه روش‌های تشخیصی و درمان‌های جدیدی برای مدیریت بزرگی خشکیم پروستات پیدا شده، اما هیچ درمان موثری با عوارض جانبی کم برای این اختلال وجود نداره. تأثیر مصرف عصاره نارنج بر پروستات چیست؟ شیوع بیماری‌های بزرگی خشکیم پروستات در مردان 51 تا 60 ساله 50% و در مردان بالای 80 سال به 90% میرسه. از جمله روش‌های درمان بیماری بزرگی خشکیم غده پروستات استفاده از ترکیبات مرکباته که حاوی گروهی از ویتامین هاست، از جمله ویتامین C، دسته فلاوونیدها و گروهی از پلیساکاریدها به نام پکتین که با خاصیت ضد توموری، ضد آلرژی و ضد فعالیت ویروسی خودشون جلوی سرطان رو میگیرن. یک مطالعه تجربی در 2 گروه 30 نفری مصرف کننده نارنج روزانه 60 cc و در درمان کلاسیک روزانه 1 عدد قرص پروزاسین با روش نمونه‌گیری ساده بر روی افراد مبتلا به بیماری بزرگی خشکیم پروستات انجام شد.
از طریق چکلیست اطلاعات دموگرافیک در قسمت اول و مقیاس اندازه‌گیری شدت علائم پروستات در قسمت دوم جمع‌آوری و به کمک نرم افزار آماری با هم مقایسه گردیدند. نتایج و مقایسه میانگین‌های یافته‌ها در گروه اول بعد از استفاده از نارنج تغییر معنیداری را نشان داد. قبل از تست 25% اما بعد از تست 2.8% بوده است. اما در گروه دوم که دارو مصرف می‌کردند قبل از تست 26% و بعد از تست تقریباً همون 26% بود که اختلاف معنیداری مشاهده نشد. اما در مقایسه با گروه اول اختلاف میانگین‌های مقیاس بین دو گروه پس از استفاده از نارنج طی دوره درمان نیز معنیدار بود. نتیجه این که به نظر میرسه نارنج قابلیت کاهش مربوط به بزرگی خشکیم پروستات رو دارا باشه. لذا میتوان در روند بهبودی این بیماری از استفاده آسان نارنج بهره گرفت. آیا بابونه برای پروستات مفیده؟ بابونه حاوی آنتی اکسیدان آپیژنین هست. در مطالعات آزمایشگاهی نشان داده شده که آپیژنین با سلول‌های سرطانی پروستات مبارزه میکنه. بابونه دارای قابلیت رقیق کننده خونه، به همین دلیل نوشیدن چای بابونه به طور منظم رگ‌های خونی رو سالمتر میکنه و باعث گردش خون بهتر میشه و از بیماری‌های قلبی و عروقی محافظت میکنه. بابونه برای انواع اختلالات گوارشی از جمله سوء هاضمه، حالت تهوع، استفراغ، کاهش اشتها و گاز روده یا نفخ شکم ناشی از استرس روانی هم استفاده میشه. به سنتی بابونه برای سوزش سر دل و گاز معده هم مصرف میشود. امروزه اغلب برای تسکین اضطراب استفاده میشه، اما اگر روی پوست استفاده بشه ممکنه التهاب ناشی از بریدگی یا هموروئید رو هم کاهش بده. گاهی اوقات برای کاهش ناراحتی ناشی از اگزما و التهاب لثه، تورم لثه هم استفاده میشه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در این رابطه در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.